سلام شکردای عزیز، امید دارم جور و صحتمند و سر حال باشین. امروز بخیر میریم طرف پروژه‌ای که ما شما کریت کردیم و ایره میخوایم که از طریق گیتهاب کار کنیم. از همه اولتر ما میریم در سایت github.com/nurullah عزیزی txb. ای بخیر پروفایل خود من را باز میکنه. ما ایره انتر گفتم، ما یک چند نفر ادم کردیم منایس کلابریتور، کسایی را که منایس کلابریتور اد کردیم در یک قسمت میاین، در قسمت نوتیفیکیشن اینجا برشون نوتیفیکیشن آمده می باشه که ما شما را اینوایت کردم به خاطر این کار. مثل اینجا که یک دو آمده است میگه سورسین هیدر فرنسال امضا میگم، خلاص صحیح است. نه این یک از چنجا بود. به هر صورت ما حالا میریم طرف از اینکه چطوری پروژه را کار کنیم. پس در اینجا نوشته میکنین nurullah.txb عزیزی txb. وقتی که زدین انتر میگین همین ریپوزیتوری اول به نام لایبرری ریاکت است. داخل از این میرین، داخل از این ریپوزیتوری کرافتین ایره توسط سر آپشن کد کلیک میکنین، بعدا میرین اوپن ویت گیتهاب دسکتاپ سر از کلیک میکنین، باز اوپن میگین. وقتی که اوپن گفتین برای شما این صفحه میاد در خود گیتهاب دسکتاپ. ایره میگین کلون. البته میگه در کجا کلونش میکنیم، میگم اینه در درایو دی در یوزر استودنتس گیتهاب فرام لایبرری ریاکت. اگر دیگه جای شما میگیرین ای البته اسای کنین این که از آدرس گیتهاب است که پروژه را از اینجا من میگیرم و در اینجا ثبتش میکنم. در کجا ثبتش میکنم؟ در درایو دی. من میگم نه درایو دی نکو ثبت، بیا در قسمت در درایو دی نکو، در دسکتاپ. در دسکتاپ اینجا من لاراول نیو به نظرم داشتم اگر اشتباه نکنم. در این قسمت یک فولدر بود لایبرری ریاکت. نه من این لایبرری ریاکت پاک میکنم و بعد از که پاک شد مثلا ما موضوع دیگر میگیم تا وقتی که پاک میشه، تا زمانی که پاک میشه و پاکش نمیکنیم فقط نامش رو تغییر میدیم، یک میمونم و در گیتهاب میرم. اینجا چی میگم؟ این پروژه را از این آدرس بگی در کجا پرتوش میگیم، در درایو چوز میگیم، درایو دسکتاپ، در دسکتاپ در کدام فولدر لاراول نیو در اینمی فولدر میگیم میره کلون کو برم. بعد از اون کلون میزنم. حالا تا وقتی که کلون میشه ما بعضی از کامندا را میگیم براتون که جریان کار میشه، اونا را هم شما باید بلد باشین. خب این کلون شده میره و ویدیو رو پاز میکنم تا که تکمیل شود. خب شاگردای عزیز، کد امو ریپوزیتوری که ما میخواستیم کلون شد. حالا شما چی میکنین؟ ما به هر تیم یک چی جور کردیم، یک ریپوزیتوری جور کردیم. شما در مین قرض نمیگیرین. فرض مثال ما میخوایم در تیم کامران تغییرات بیارم. تیم کامران را کلیک میکنم، خودم در می تیم است مثالش، و در اینجا رایت کلیک میکنم میگم اوپن ویت ویژوال استودیو کد. وقتی که زدیم این کلیک کردیم اتومات خود برانچ کامران به ما باز میشه و در برانچ کامران شما دیده میتونین که صفحات داریم ما اینجا کامپوننت های ماست و هیدر مربوط چی میشد، مربوط کدام کی است، هیدر مربوط تیم کامران میشه و همچنان دیگه صفحه یوزرز از چیز خب مثلا یک هیدر است و یکی امراوت های ما. میبینید کل فایل ها در اینجا خالی است. این حال شما چی میکنین؟ اولین کاری که میکنین مین پس در ریپوزیتوری البته این فایل دیگه سیره کلوز میگم، سیو نمیگم میشه. مین شما در کجا؟ در قسمت گیتهاب میریم، در گیتهاب کرافتین برانچ مین میگیرین، مین است. در مین یک فایل ما دانلود کردیم، اپلود کردیم، یکی دو دانه فایل است، هر دوش دانلود میگین. اول تیم ورک تاسک دانلود میکنیم، بعدش باز تیم ورک تاسک فایل پی دی اف شو باز دانلود میکنیم. دانلود این دانلود میشه، اون دانلود شد و فایل پی دی اف شو دانلود میکنیم. فایل پی دی اف شو دانلود شد. حالا اگه من این را باز کنم، شما سعی کنین گروپ اول تیم کامران وظیفش چی است؟ اینی وظیفه است. در کلش ما نوشته کردیم تیم ها را نمایشه. اینا ما باید چی کنم؟ من ساده چون از پی دی اف کپی نمیشه من فایل وردش نیاز دارم، پس وردم دانلود کردم. ورد اینجا است، ورد اینه تیم ورک تاسک ایره باز میکنم. سعی کنین اول چی گفته؟ مطابق از این کار از این اجرا میکنم. خب شما خوب ببینید. اول گفته create a header component for app with wide navigation. میگه هیدر کامپوننت یک فایل جور کو به نام هیدر. خب وجود قبل از قبل جور است، پس فقط این کد کپی میکنین. شما این کد کپی کردین تا آخره، البته به این قسمت کپی میکنین، کنترل سی میاین داخل پروژه میاین و در فایل هیدر یعنی در کامپوننتس در هیدر دی قسمت ایره پیست میبین. ما ایره پیست گفتم. خب
اینا چرا ایرور میه؟ ایرور به خاطر میه که صبر که مسایی کنم که چرا ایرور میه. ریاکت خب یک مشکل هست اینجا که باید این مشکل ما شما حل کنیم. فقط ما شما چیش کار نداریم. خب شما گوش کنین نمبرها را نگیرین. من نمبرهایشم گرفته بودم و این باعث میشد که ایرور را بیای. این نمبرها میامد. خب این کنترل سی بدون نمبر گرفتیم، بدون از این کالم. میبینی کالم رو سلکت نشده. حالا میم پس در کد میم و این پاک میکنیم مکمل. پس سر کد هم اندازیم. البته سلکت نشده که کاپی پس میم در کد ما اینجا پیست میکنیم. کامپیوتر هنگ کرد. خب دوستای عزیز، همون فایلی که ما کپی کردیم اینجا پیستش میکنیم. وقتی پیستش کردیم باز میبینیم که اینا آمده. میبینه فقط اینی اعداد باید نبیایه. پس به خاطر از اینکه اعداد هم نبیارم میرم در ورد مکمل این کالم سلکت میکنم مکمل، یعنی enable editing میگم. بعد از اون باز این کالم مکمل سلکت میکنم، پاکش میکنم. از کجا پاک میشه؟ دیلیت و کنترل زید مکمل این کالم. فقط کودش رو باید بگیریم. خب خیر، ما اینجا فقط کود کپی میکنیم، نمبرش کپی نمیکنیم. خب نمبرش تا این قسمت کپی کردم، کنترل سی میگم، میم دیگه کنترل وی میزنم، پیست. خب حالا مجبور هستیم ما شما چی کنیم؟ این اعداد باید همونطوری پاک کنیم، چون مجبور هستیم دیگه. ما ویدیو رو پاز میکنم، بعد از این اعداد پاک میکنم. باز انشالله شما ادامه ویدیو رو خواهد دیدین. باز خب شاگردای عزیز، میبینید که اعداد ما پاک کردم. حالا این میره کپی میکنه از سر تا با آخر. درست است؟ اعداد شما ولی مجبور هستین دیگه زحمت بگیرین، سری سر زحمت نمیکشین مکمل. حالا این پیست کردم. این قسمت از ما آماده شد. درست است؟ حالا میریم بخیر طرف چی؟ طرف اپ جی اس میریم. در اپ جی اس اینا رو من چی کنم؟ باید یک اپلیکیشن کرییت کنم که تمام راوت و تمام موضوعات داشته باشه. این اینجا ما باز گفتیم setting app routing in main، یعنی حالا چی میکنیم؟ حالا در اپ چیز این کد چی میکنیم؟ پیست میکنیم. البته یا کار تیم کامران است. خب خیر، بر صورت من زود امیاداتش رو پاک میکنم، ویدیو رو پاز میکنم، نمیخوایم که وقت ضایع شود ایش. خب شاگردای عزیز، ایرم پاک کردم. پس اینا کپی میگیریم مکمل کد این از بالا تا این قسمت و ایره پیست میکنیم در داخل خود اپ جی اس. حالا سعی کنین، ما راوت جور کردیم با 5 صفحه. درست است؟ و به هر راوت ما باز چی کردیم؟ یک کامپوننت روان کردیم. اینی راوت چرا خیلی اینجا دو راوت داریم، یکی اینجا داریم، یکی اینجا داریم. سعی کنین این راوت بالایی به خاطر ساخته شده تا ما بتونم کل راوت ها را به شکل پراپس روان کنم. به کی؟ به هیدر. ما یک کامپوننت داشتیم به نام هیدر هم جور کردیم. نه اینجا میبینین دیجا راوتس ما اینی راوت روان کردیم، این یار ای فایل و در زیر ای راوت ها کس ای راوت ها باز در هر راوت یک کامپوننت نشان میده و میدین در هر مسیر یک کامپوننت نشان میده. اما باید یک میتود باشه که ما از یک راوت به دیگر راوت سویچ کنیم که او باز در کجا میشه؟ در نویگیشن میشه، در این هیدر. حالا کنترل سیو میگم. حالا میخوام این رن کنم. کار ما تکمیل شد. به خاطر رن کردنش میام ترمینال باز میکنم. البته ببینید که شما فولدر نود مودیولز ندارین، باید نود مودیولز چی کنین؟ اینستال کنین. من پس چی میگم؟ من نشون میکنم npm install. خلاص npm install که زدم ایره انتر میگم و به خاطر از اینکه من کارم صورت گرفته، کارم پوره است، میتونم حتی کدم مرج کنم با این. شو چه قسم مرج میشه؟ من میام در داخل از اینجا، در داخل اینجا میرم. ما همین کار را کردیم. اینم دو فایل تغییرات اومده در برانچ کامران. ما ایره چی میکنم؟ کامنت میگم edited، نشته میکنم edited src and header. وقتی که ایره نشته کردم میم کمیت تو مین، یعنی این تغییرات من اینا کجا میره؟ در برانچ کامران. حالا من کمیت کردم میره و از یک طرف npm install هم نشته کردم به خاطر که میخوایم پروژیم همو فولدر نود مودیولز جنریت شود. او هم جنریت میشه و همچنان من یه چی کردم؟ خود امی تغییراتم هم کمیت کردم. در کجا؟ در خود برانچ. حالا این کمیت کردیم، باید بعد از باز پش میگین. پش یعنی میخوایم در گیتهاب دسکتاپ در سرورایش ایره چی کنم؟ چینجز ما بیارم یا افکت کنم، افکتیو شود همین کارهایم. ایره میگم پش اوریجین. پش اوریجین که گفتین یک چند دقیقه صبر میکنین دیگه تا که این فایلایتون اپلود میشه به گیتهاب.
و حالا میگه هنگ آن، صبر کنین. ما ویدیو رو پاز میکنیم تا که اپدیت میشه و همچنان تا که اینستالیشن ما خلاص میشه. این قسمت هم این باید خلاص شد و هم این قسمت خلاص شد. حالا فعلا میبینید که اونو زود کرده چون فایل کم بود. حالا اگر میخواین چینجز که آوردین در برانچ کامران ای بیاید در مین، به خاطر چی بیاید در مین؟ چون کار از این تیم خلاص است، این تیم کارش شده، پس ما باید امی چینجز که در این برانچ است ایره ما باید مرج کنم با مین. تو مرج میکنین اینجا سعی کنین. خب میگه choose a branch to merge with team کامران. شما مین انتخاب میکنین اول. خب وقتی که مین انتخاب کردین، ساده مین که انتخاب کردین، حالا میگه switching to branch. این حالا برانچ چینج شد. ما اگر در مین در سعی کنین در داخل مین اگر ما برم، در داخل مین اگر ما برم، در داخل مین اگر برم، کجا شد مین؟ داخل امی بخش داخل اپ جی اس. میبینید که اپ جی اس ما البته در این برانچ ما خودم ساخته بودم. میبینین یعنی کد سابقه، یعنی کدی که خودم کرده بودم در اینجا است. کد کامران نیست. برانچ کامران در فایل هیدر و فایل هیدر اصلا نداره. فایل هیدر اینجاست. فایل هیدر و فایل اپ جی اس در برانچ کامران چی بود؟ خالی بود و اما در اینجا ولیو داره. پس من چی میکنم؟ اول ایره چی میگم؟ ایره پاک میکنم. مکمل ایره پاک کردم و اپ جی اس هم چی کردم؟ پاک میکنم. هر دوش پاک شد. هم ایره سیف میگم و هم ایره سیف میگم. بعد از سیف کردن چی میگیم؟ حالا میریم در گیتهاب دسکتاپ. میبینید اینجا دو تا چینجز باید بیای. حالا میگه چینجز آمده. حالا شما سعی کنید دو تا فایل تو پاک کردی. از کدام برانچ؟ برانچ مین. پس ما میگیم جنوشتا میکنیم کامنت هم میگم میشه. میگیم deleted src app.js and header.js. خب این حالا ایره کمیت میگم. وقت کمیت گفتم بعد از کمیت باز پوشش میکنم داخل درایور. باز حالا تغییرات شما میفهمین. خب ما ویدیو رو تا پاز میکنم. خب شاگردای از کمیت شد. حالا فعلا بعد از کمیت چی میکنم؟ میره پوش میگم. پوش میگم تا تغییرات ما در گیتهاب اپدیت شود، در خود سایت گیتهاب هم تغییرات ایجاد شود. پوش میگم میره. وقتی پوش گفتین میگه صبر کنین هنگ آن. پس یک چند دقیقه منتظر میشین خون سرد میباشین ان شاء الله خلاص میشه. خب شاگردای عزیز ببینین که پوش هم شد کد ما. حالا شما تغییرات ببینین. سعی کنین در فعلا ما در برانچ کجاست؟ مین. اینجا بیاین سعی کنین دو تا فایل هم هست. میبینین چرا این فایل هست؟ به خاطر که در برانچ مین اگه ما بریم در گیتهاب، داخل خود گیتهاب شما سعی کنین با برانچ مین میگیرم. در مین چیز دو تا فایل است. اما اگه ما برم در برانچ کامران، در برانچ کامران میبینید تا فایل باید پاس شود. سعی کنین خب پی دی اف و این دی او سی ایکس فایلایی که تاسک است. حالا میبینید در داخل خود تیم کامران اگر برم بگم ریپوزیتوری فایلایش میخوایم ببینم، شما میبینید سر تیم کامران کلیک میکنم. فکر کنم فعلا تیم کامران است. میبینید برانچ تیم کامران است. اما اینجا فایل پی دی اف و ورد ندارم. خب به می خاطر ما ولی فعلا شما تغییرات داخل خود گیتهاب هم میبینید. در داخل خود ویژوال استودیو کد سعی کنید در اپ جی اس خالی است. هیدر چی است؟ خالی است. حالا ما برانچ سویچ میکنم. میخوایم پس برم در کدام برانچ؟ در برانچ تیم کامران. خوب سعی کنید. تیم کامران رفتم. تیم کامران کلیک کردم. حالا اینجا سعی کنید. دیدین اتومات هیدر چی شد؟ در هیدر کد آمد اتومات و اپ جی اس هم که ما برم چک کنم در اینجا کد است. چرا؟ چون این برانچ کدام برانچ است؟ برانچ کامران است. یعنی ما اینا چی میخوایم؟ ما میخوایم این چینجز کجا بیارم؟ در مین بیارم. چرا در مین بیارم؟ بخاطر پیشتر در مین امی چینجز قبل بودم او رو من پاک کردم. حالا میخوایم امی چینجز پس برده مین. پس بخاطر از این میایم ما شما باید برانچش چی کنیم. از این برانچ بریم پس به برانچ بین میریم و در مین باز ما تیم کامران همراه با مین یک جایش میکنیم. این ما پس مین انتخاب میکنم از اینجا و مین که انتخاب کردین شما این رسای کنین. اتوماتیک کد باید پاک شود. بخاطر چی پاک شد؟ چون من برانچ چی کردم؟ برانچ ما سویچ کردم. از اینجا رفتم اتومات اپ جی اس چی شد؟ پاک شد. هیدر هم باید چی شود؟ پاک شود. این هیدر هم پاک شد. حالا هیدر هم پاک است، اپ جی اس هم پاک است. پس ساده. این حالا که شما مین سلکت کردین بسیار ساده. باز میخواین که تیم کامران باید چی شود؟ یک جای شود. اول صبر میکنین که می چکینگ اوت خلاص شود لودینگش. وقتی که لودینگ خلاص شد این خلاص شد. وقتی که اینا میخواین مرج کنین مین و تیم کامران، شما چی میکنین؟ مین انتخاب میکنین. بعد از مین که انتخاب کردین باز میگه choose a branch to merge into main. این کلیک میکنین. بعد از او باز کدام برانچ حالا میخواین که امرا با مین یک جای کنین. ما میخوایم تیم کامران چی شو امراش مرج شو یک جای شو. این کلیک میکنم. اول
میگه اینه چی میگه there will be two conflicted file when merging team کامران into main. میگه وقتی که main یعنی دو فایل است که باید تغییرات بیاید. وقتی مین و تیم کامران با هم یک جای کنیم، در داخل مین دو تا فایل از تیم کامران به تیم مین میاد، یعنی کدش از تیم کامران به تیم مین میشه، یا ساده تر بگویم تیم کامران با تیم مین یک جای میشه، مرج میشه. من اینو مرج میگم، create merge and commit. اینو کلیک میکنم، اتومات چی میشه؟ این میگه فایل app.js و فایل هیدر هر دوی از میگه تغییر میکنن، یعنی مرج میشن. در کجا؟ در مین. من میگم صحیح است، مشکل نیست. اینجا فقط چی میگن؟ میگن open with visual studio code. میگه آیا میخوای که چک کنی یا منولی؟ من میگم ما میخوایم منولی چی کنم، میره سیل کنم کانفلیکتش در چیز، میگم open یا میگم open with visual studio code. هر کدام از اینا باز میکنین. خب هر کدامش باز میکنین. در قسمت چی میگن؟ میگن use the modified file from main. حالا کدام فایل میخوای؟ از مین میخوای این فایل بگیری یا که از تیم کامران؟ چون شما میخواین که تیم کامران رو با مین یک جای کنین، پس در اینجا باید تیم کامران، چون این فایل هم میخوایم از تیم کامران باشه، این فایل هم هر دوش از تیم کامران باید باشه. پس تیم کامران اینجا انتخاب میکنین و در اینجا تیم کامران انتخاب میکنین. بعد از اون میگین continue merge. اینا دیگه ان شاء الله فایلایتون مرج میشه. یعنی اینا فکر کنین تیم مین با تیم برانچ مین و برانچ تیم کامران یکی شد. یعنی کد که یعنی هر کد که اینجا است در کامران هم است و هر کد که در کامران است در مین هم است. من بیشتر این پی ام اینستال گفته بودم و تا حالا اینستال نشده پکیجا. وقتی که اینستال شد ان شاء الله نشانتان میدم. حالا در کدام برانچ هستیم ما؟ چون اینجا فایل ها را داریم، فایل های DOCX و ورد است. پس بفهمین که من در برانچ مین هستم و در مین اگر در هیدر هم برین کد هیدر است و اگر در app.js هم برین کد app.js هم است. این البته کار تیم کامران بود که من براتون کردم. دیگه کارهایش اینمات شما هم میکنین. وقتی تغییرات آوردین باز بعد از اون امرا با مین رو چی میکنین؟ مرج میکنین. ما فقط ویدیو رو پاز میمونم تا زمانی که اینستالیشن خلاص شود که باز بخیر رنش کنیم ببینیم. خب شاگردای عزیز، کدم هم خلاص شد، برانچ هم مرج کردیم، npm اینستال هم گفتیم، فولدر نود مودیولز هم برای ما کریت شد. یعنی تمام کارهایی که میخواستیم شد. حالا فعلا وقت چی است؟ وقت از که پروژه رو رن کنیم. پس من شما میکنیم npm start و منتظر میباشم تا که رن شوه و ویدیو رو پاز میکنم. وقتی که رن شد میریم چکش میکنیم بخیر. خب شاگردای عزیز میبینین که اپلیکیشن ما رن شد. حالا اگر من برم در هر صفحه میبینین ما فعلا در اینجا میرم این بوکس میشه. اگر برم در آترس ما آترس میاد قسمت صفحه آترس یوزرز. اگر برم یوزرز ریزرویشن و ریزرویشن، یعنی هر راوتینگ هم جور است. این حالا فقط چی مونده در اخیر باید بگویم که ویدیو رو اپلود میکنم و در ضمنش بعد از اپلود کردن شما میتونید ببینید و به این شکل کار کنید. خب شاگردای عزیز، وقتتان خوش و آرام باشین. میدونم که ویدیو رو ببینید به خاطر از کارهایی که ما در این ویدیو کردیم خیلی مهم است. و اینجا سیکن مسیج داد successfully merge team کامران into main، یعنی تیم مین کامران با تیم مین یک جای شد. بعد از یک جای کردن این را پش میگین و پش که کردین کدتان در گیت چی میشه؟ پش میشه و میره گیت هاب. خداحافظتان، الله مددگار.